شهرستان اردبیل با جمعیت 72 هزار نفر و در 90 کیلومتری مرکز استان قرار داشته و احداث بیمارستان مجهز غیر از ضرورت ایجاد امکانات برای خدمات رسانی به مردم بزرگوار این شهرستان به دو دلیل عمده، یعنی وجود پادگان آموزشی صرف سه شهید برخورداری ارتش جمهوری اسلامی ایران و همچنین اتوبان پر رفت آمدی که بین استانهای آذربایجان شرقی، آذربایجان غربی و کردستان قرار گرفته است، از اهمیت ویژه‌ای برخوردار می باشد. متاسفانه تا به حال علی‌رغم تکمیل تمام فضاهای بهداشتی و درمانی مورد نیاز نظام ارضا و پزشک خانواده، دولت تدبیر امید در روستاها، بخشها و مرکز شهرستان به خاطر فقدان فضای مناسب و مفید ارائه خدمات مطلوب تشخیصی و درمانی در این شهرستان میسر نبوده است. 40 سال قبل ساختمان کوچکی که با هدف دیگری احداث شده بود برای ارائه خدمات درمانی و بیمارستانی اختصاص یافت. لذا احداث بیمارستان جدید در سال 1390 آغاز گردید، ولی سرعت احداث آن کند بوده است. بنابراین در جریان سفر حضرت عالی به استان آذربایجان شرقی با پیشنهاد و پیگیری دانشگاه و موافقت استانداری محترم آذربایجان شرقی، این پروژه جزء اولویت‌های طرح قرار گرفت و سال 98 تکمیل احداث آن به شرکت مادر تخصصی توسعه و تجهیز ساختمان‌های بهداشتی و درمانی کشور محول گردید. آقای دکتر، جنبندی بفرمایید. و به لطف خداوند در طول دو سال گذشته علی‌رغم مشکلات مالی حادث شده، با حمایت سازمان برنامه و بودجه و بهداشت و درمان آموزش پزشکی و تلاش شرکت مجری، تکمیل و هفته گذشته تحویل دانشگاه کردیم. این بیمارستان با 8800 متر مربع و 86 تخت خواب شامل بخش‌های اورژانس، داخلی، جراحی، زنان و زایمان، بلوک زایمانی، اتاقهای عمل، بخشهای ویژه ICU، CCU، NICU، نوزادان و همودیالیز و همچنین بخشهای تشخیصی آزمایشگاه و تصویر برداری می باشد که ظرفیت توسعه به 120 تخت را دارا است. برای احداث این بیمارستان 200 میلیارد تومان هزینه شده است. خوشبختانه تجهیزات مورد نیاز بیمارستان از یک سال قبل تأمین و در انبار دانشگاه نگهداری می شد که در طول ماه گذشته به شهرستان منتقل و در بخش ها راه اندازی شده است. ما در تلاش هستیم طی هفته های آتی ضمن فعال سازی بخش های جدید، انتقال بخش های مستقر بیمارستان قدیم را به این بیمارستان انجام دهیم و انشاءالله با توجه به تأمین نیروی انسانی هم از پرستار و کادر پیراپزشکی و مخصوصاً حضور 15 پزشک متخصص در 12 رشته تخصصی، خدمات با کیفیت درمانی مناسب را به مردم عزیز ارائه خیلی متشکریم. آقای دکتر، فرصتمون تمام شد. ضمن استدعا از حضرت عالی برای دستور بهره‌برداری از این بیمارستان، جا دارد از تمامی همکاران و همراهانی که در احداث و تجهیز این بیمارستان تلاش نمودند قدردانی نماییم. بسیار ممنون و متشکر جناب آقای دکتر فتح‌اللهی از گزارش بسیار خوبتون خدمت جناب عالی فرماندار محترم. همه مسئولین عزیزی که در جلسه حضور دارند سلام عرض میکنم. انشالله افتتاح این بیمارستان برای مردم عزیز عجبشیر و مردم استان آذربایجان شرقی مبارک باشه انشالله. به نام خداوند بزرگ و با توسل به روح بلند ائمه اطهار علیهم السلام و به یاد امام راحل امام خمینی، بهره‌برداری از بیمارستان 86 تخت خوابی عجبشیر رو آغاز بفرمایید. علی برکت الله.
اللهم صل علی محمد و آل محمد.